یه دونه پیراشکی به من میدین؟ سموسه مرغ، سینه مرغ بکن دلویه و ادویجات معطر. نه اون 800. بفرما پیراشکی داغ و تازه بفرما. پیراشکی داغ و تازه بفرما. شما از کجا آمدید؟ خراسان رضوی؟ بفرما. مریسان پوسو. خوش آمدید. سلامت. یه ذره خوش شده.
از دیر ماه شیخ زمان دوران تو حواس دیانم هیجام شرم بین تکرم دوران تو حواس دیانم شاهد قطعه آنها است برای دانایی که به دل خاک نماند سپرده می‌شود تا با زمزمه دارایی آب این ماده حیات بخش به خاک فرو رود و اونجا که میرسد خاک، آب و آفتاب با هم همپیمان میشوند برای رویاندن